جاسوسی به معنای جمع‌آوری اطلاعات یا حفظ پنهانی هویت و فعالیت‌های خود در صلاحیت منافع یک کشور، سازمان یا گروه است. جاسوسان به صورت مخفی یا پنهانی عمل می‌کنند و اطلاعات را برای مؤسسات، نهادها یا افرادی که آنها را استخدام می‌کنند جمع‌آوری می‌کنند. فعالیت‌های جاسوسی می‌تواند شامل جمع‌آوری اطلاعات محرمانه از دشمنان، تحلیل اطلاعات و شناسایی تهدیدها، نفوذ به سازمان‌ها یا شبکه‌های دیگر، انجام عملیات‌های رمزگشایی و رمزنگاری، تسلط بر فنون جاسوسی الکترونیکی و کامپیوتری، استفاده از تکنیک‌های تأثیرگذار برای افراد و سایر فعالیت‌های مرتبط با حفظ امنیت و جمع‌آوری اطلاعات است. جاسوسی به طور گسترده در عرصه‌های نظامی، امنیت ملی، رقابت اقتصادی و سیاسی، جاسوسی صنعتی و حتی در میان سازمان‌های جنایی رخ می‌دهد. افرادی که به عنوان جاسوس فعالیت می‌کنند، معمولاً آموزش‌های ویژه در زمینه تجسس، جمع‌آوری اطلاعات، ارتباطات رمزگشایی و فنون مختلف جاسوسی را دریافت می‌کنند. مهمترین نکته درباره جاسوسی این است که فعالیت جاسوسان به صورت غیر قانونی و پنهانی صورت می‌گیرد و برای حفظ امنیت منافع کشورها یا سازمان‌ها استفاده می‌شود. در مورد انگیزه جاسوسی مهمترین سوال این است که چه عواملی باعث می‌شوند که یک فرد به سازمان یا کشور خود خیانت کند. سازمان‌های اطلاعاتی و ضد اطلاعات دنیا به طور کلی چهار انگیزه را برای ارتکاب به جاسوسی برمی‌شمارند که به عنوان پول، ایدئولوژی، اجبار و خودپسندی شناخته می‌شوند. ممکن است در ویدیوهای بعدی در صورت علاقمندی بینندگان به انگیزه های جاسوسی به طور مفصل به آنها پرداخته شود. اما موضوع اصلی این ویدیو جاسوسان خطرناک سازمان های اطلاعاتی کشورهاست. به نام خدا و با سلام بر شما. به یکی دیگر از ویدیوها در مورد جاسوسان مشهور خوش آمدید. جاسوس ها تغییرات بسیاری در مسیر انکشاف و پیشرفت کشورها ایجاد کرده اند. برخی از این جاسوس ها در تاریخ به عنوان قهرمان معرفی می شوند و برخی دیگر نیز از خود نام بدی بر جای می گذارند. یکی از جاسوس های بسیار مشهور تاریخ آلدریچ هینزن آمس است. وی در ایالت ویسکانسین آمریکا متولد شد. پدرش کارلتون سیسل آمس یک استاد دانشگاه بود. آلدریچ بزرگترین فرزند خانواده اش بود که در سال 1941 به دنیا آمد. در سال 1952 پدر او به عنوان اپراتور در سازمان جاسوسی آمریکا CIA استخدام شد. یک سال بعد هم به همراه خانواده اش به جنوب شرقی آسیا اعزام شد. آلدریچ تحصیلات مدرسه اش را در ویرجینیا به پایان رساند و کار برای CIA را از همان زمان در تعطیلات مدرسه و به عنوان مأمور تأسیسات شروع کرد. اما در سال 1962 رسماً به وسیله سازمان سیا به کار گرفته شد. 7 سال بعد او با یک مأمور زن به اسم نانسی سگبارت ازدواج کرد. آنها به ترکیه اعزام شدند، اما نانسی مجبور شد شغل دیگری پیدا کند، چون مطابق قانون او و همسرش نمی توانستند برای یک دفتر و به طور همزمان کار کنند. مسئولیت آلدریچ نفوذ در سازمان اطلاعات شوروی بود. او توانست به کمک یک هم اتاقی کمونیست از عهده این کار براید. بعد از پایان مأموریتش در سال 1976 به واشنگتن برگشت و 5 سال بعد پست مهم در مکزیکو سیتی به عهده گرفت. او 2 سال در آنجا ماند و بعد به واشنگتن برگشت و در آنجا مسئول بررسی اطلاعات رسیده از اتحاد جماهیر شوروی شد. آلدریچ آنجا با اطلاعات زیادی درباره جاسوسان آمریکایی در سازمان اطلاعات شوروی دست پیدا کرد. در سال 1985 آلدریچ از همسرش جدا شد و به خاطر این طلاق شدیداً بدهکار شد. بعدها و بعد از دستگیری معلوم شد که او در آن سالها دست به سرقت بانک هم زده است. اما سرقت هم مشکلات او را حل نکرده و به این ترتیب او تصمیم گرفته بود اسناد 100 مأمور سیا و تعداد زیادی از پروژه های سازمان جاسوسی آمریکا را به روس‌ها بفروشد. آلدریچ از طریق فروش این اسناد 2.7 میلیون دلار به جیب زد، مبلغی که ده ها برابر حقوق سالانه یک مأمور عادی سیا بود.
آلدریچ در همین سال با ویتالی یورچنکو آشنا شد. او یک افسر کیجیبی بود. ویتالی به آمریکا پناهنده شد و ترتیب کارهای آلدریچ را برای فروش اسناد داد. ویتالی بعدها به شوروی بازگشت. آلدریچ تا سال 1994 در سازمان سیا کار کرد. آمریکایی ها می دانستند که فروش اسناد اتفاق افتاده. او را زیر نظر گرفتند. سرانجام آلدریچ در آستانه یک سفر کاری به مسکو بازداشت و به حبس ابد محکوم شد. اما همسرش فقط به 5 سال زندان محکوم شد. کلاوس امیلی جولیوس فوکس انگلیسی آلمانی الاصل و یک فیزیکدان نظری بود. او یکی از مشهورترین جاسوسان تاریخ است که طی سالهای بعد از جنگ جهانی دوم اسرار بمب اتمی را به روس‌ها فروخت. بعد از آزمایش اتمی در لوسالاموس او خیلی از اسرار و نکات آن آزمایش را در اختیار روس‌ها قرار داد. فوکس در شهر راسلشین آلمان به دنیا آمد. پدرش در دانشگاه لایپزیگ الهیات تدریس می کرد. مادر بزرگ و یک خواهر او خودکشی کرده بودند و تنها خواهر زندهش هم به بیماری اسکیزوفرنی مبتلا بود. کلاوس در جوانی به مدرسه سیاست لایپزیگ رفت و در حزب جنبش دموکراتیک آلمان عضو شد. بعد از روی کار آمدن نازی ها به فرانسه فرار کرد، اما در اونجا هم مدت زیادی نماند و به سرعت و با استفاده از روابط نفوذ خانوادگی که داشت به بریستول انگلستان رفت. در سال 1937 کلاوس دکترای فیزیک هسته‌ایش را از دانشگاه بریستول گرفت. با شروع فاجعه جنگ جهانی او به انگلستان پناهنده شد و به همین دلیل به کمپ فرستاده شد و بعد از آن هم سر از کپک کانادا درآورد. فوکس تا سال 1940 اونجا ماند. دعوت پروفسور بورن بود که او را به انگلستان برگرداند. فوکس اول به ایدینبور برگشت و بعد با رفتن به دانشگاه برمنگام وارد پروژه بمب اتمی بریتانیا شد. او در سال 1942 بالاخره تابعیت انگلستان را فرا گرفت و به یک انگلیسی تبدیل شد. یک سال بعد هم به دانشگاه کلمبیای آمریکا رفت و در پروژه منهتن شروع به فعالیت کرد. پروژه‌ای که منجر به اولین آزمایش اتمی تاریخ شد. قبل از اتهام جاسوسی خیلی ها او را به خاطر محاسبات پیچیده و نقش مهمش در ساخته شدن بمب متهم می کردند. بمبی که در صحرای لوسالاموس منفجر شد و تاریخ را تغییر داد. با این حال او در تمام این مدت ها کارهایش را به درستی انجام می داد. تا جایی که روش های او برای محاسبات بمب اتمی به روش فوکس مشهور شد. نکته جالب اینجاست که فوکس طی سالهای جنگ جهانی هرگز به فکر جاسوسی برای آلمانی ها نیفتاد. در حالی که آنها هم به شدت تلاش میکردند تا به بمب اتمی دست پیدا کنند. با پایان جنگ و طی سالهای 1947 تا 1949 بود که اسرار و خط مشی های مطالعات روی بمب هیدروژنی را به روس ها فروخت. رابط و مأمور ویژه روس ها یعنی الکساندر فکلسوف 6 بار به فوکس ملاقات کرد. او همچنین با دادن اطلاعات درباره مقدار اورانیوم تولید شده در آمریکا کار روس‌ها را برای محاسبه تعداد بمب‌های اتمی آمریکا راحت‌تر کرد. فوکس وقتی به عنوان مسئول یک پروژه تحقیقاتی به انگلستان برگشت، با مأمور سازمان جاسوسی شوروی آشنا شده بود. در ژانویه 1950 نیروهای امنیتی به جاسوس بودن فوکس مشکوک شدند و او به وسیله هارتلی شوکراس که قاضی دادگاه جنایات جنگی بود تحت تعقیب قرار گرفت و در خانهش زندانی شد. فوکس یک سال بعد به 14 سال زندان محکوم شد، مجازاتی که اصلا انتظارش را نداشت. کلاوس فوکس در سال 1959 آزاد و به آلمان شرقی تحویل داده شد، اما باز هم دست از کارهایش نکشید و بعدها به کمک چینی ها رفت و به آنها کمک کرد تا بمب اتمی بسازند. فوکس مدت بعد از آلمان شرقی به عنوان رئیس پروژه تحقیقات اتمی این کشور انتخاب شد و سرانجام در سال 1988 از دنیا رفت. ارزش اطلاعاتی که او از آمریکا به شوروی منتقل کرد بسیار زیاد بود. آنقدر که هانس ویت فیزیکدان و برنده جایزه صلح نوبل درباره او میگفت، فوکس کسی بود که واقعا تاریخ را تغییر داد، هم با کمک به ساختن بمب و هم با جاسوسی برای روس‌ها. آنتون وبرن یکی از تأثیرگذارترین آهنگسازان قرن 20 در لحظات پایانی جنگ به دست نیروهای آمریکایی کشته شد. در اون زمان ارتش آمریکا گزارش داد این قتل یک اشتباه بوده و به دلیل نقض حکومت نظامی صورت گرفته است،
اما حقیقت ماجرا چیزی دیگری بود. وبر در 3 دسامبر سال 1883 به دنیا آمد. او به عنوان مشهورترین آهنگساز سبک 12 آوایی شناخته شده است. بعد از مرگ شایعات زیادی مطرح شد. بعضی ها می گفتند که او فقط برای کشیدن سیگار از خانهش بیرون رفته بود و به خاطر اینکه در ساعات بعد حکومت نظامی بوده به اشتباه به قتل رسیده بود. اما بعدها گفته شد که کشته شدن او عمدی بوده، چون وبرن از موسیقی برای انتقال اکتشافات ورنر هایزنبرگ در زمینه انرژی اتمی به کلاوس فوکس استفاده می کرده. اما چطور؟ طبق این ادعا، هانس شیربیوس یکی از مقامات حزب نازی در سن 87 سالگی به این موضوع اعتراف کرده بود. او در مصاحبه در بوینس آیرس گفته بود نازی ها پشت پرده تکنیک 12 آوایی بوده اند. آنها به صورت عمدی و رسمی به وبر ناسزا می گفتند تا وجهه غیر قانونی پیدا کند و در دید عده زیادی از مردم نباشد. به خاطر همین کسی به او شک نمی کرد. شیربیوس گفته بود این قطعات چیزی غیر از پیام‌های رمزی نبودند، اما موسیقی خاص به حساب می آمدند. مخاطبان خاص هم آنها را پذیرفته و مورد حمایت قرار داده بودند. انگار ماجرا از این قرار بود که ادوارد تلر، فیزیکدانی که از مشتاقان موسیقی وبرن بود، پیانوی 9 فوتی را که در آزمایشگاهش در لوس آلاموس بود به فروش گذاشت و بدون اون که بداند اطلاعات هایزنبرگ را به فوکس رساند. فوکس مشتاقانه در مهمانی های تلر شرکت می کرد و از او می خواست قطعات وبرن را بنوازد. به این ترتیب رمز را می گرفت و کار تمام می شد. شیربیوس در همان کنفرانس و ثابت کردن حرفهایش نتهای یکی از قطعات وبرن را به خبرنگاران نشان داد و برای آنها مشخص کرد که این نتها چطور یک شبکه ریاضی را تشکیل می دهند. شبکه‌ای که به زمان آلمانی رمز میزان آزادسازی نوترون در ایزوتوپ‌های 235 و 238 اورانیوم است. ریچارد سورج یکی از معروف‌ترین جاسوس‌های دنیا است که در باکو پایتخت فعلی جمهوری آذربایجان به دنیا آمده است. ریچارد جوان از همان ابتدا علاقه زیادی به شوروی داشت. او در سال 1914 در حالی که فقط 19 سال داشت، داوطلبانه در جنگ جهانی اول شرکت و در گردان دانش آموزی توپخانه‌ای صحرا خدمت کرد. او 2 سال در جنگ حضور داشت، اما انفجار یک نارنجک باعث شد 2 انگشتش را از دست بدهد. او که به عنوان یک سرباز ساده در جنگ حضور داشت، به علت شجاعت به درجه سرجوخگی ارتقا داده شد. ریچارد بعد از جنگ به دانشگاه هامبورگ و بعد به دانشگاه کل رفت و توانست با درجه دکترای علوم سیاسی فارغ التحصیل شود. بعد از دانشگاه به عنوان یک روزنامه‌نگار مشغول کار شد. بعد از مدتی به فرانکفورت رفت و با همسر آیندهش آشنا شد و با کریستین گراش که یک کمونیست دو آتشه بود ازدواج کرد. بعد از ازدواج و در سال 1924 آنها به مسکو رفتند و او به صورت رسمی به واحد روابط کمونیست در روسیه پیوست. بعد از آن به خدمت پلیس مخفی شوروی درآمد و تا سال 1929 در آنجا خدمت کرد. پس از آن او به طور رسمی به عضویت ارتش سرخ شوروی درآمد. یک سال بعد هم در چارج سر از پکن درآورد تا اطلاعات درباره احساسات انقلابی مردم آن کشور را جمع آوری کند. البته در آن زمان او به عنوان ادیتور برای روزنامه‌های آلمانی و به خصوص روزنامه فرانکفورت زیتون کار می‌کرد. او در آنجا با دیگر روزنامه‌نگاران رابطه برقرار کرد. یکی از آنها روزنامه‌نگار به اسم انگس میدلی بود که سورج را با هیتسومی اوزاکی که در استخدام روزنامه اوساهی شیمبون ژاپن بود آشنا کرد. او بعدها به شبکه جاسوسی سورج پیوست و یک زن دیگر به اسم هانانکو ایشی را هم به این جمع اضافه کرد، البته به عنوان روزنامه‌نگار. ریچارد که کارش را خوب بلد بود گزارش از جنگ چین و ژاپن فرستاد که باعث شهرت او شد. به همین دلیل در دسامبر همان سال به مسکو فراخوانده شد و برای ایجاد یک شبکه جاسوسی و سری به ژاپن فرستاده شد. برای اطمینان او را به آلمان فرستادند و او به عنوان یک روزنامه‌نگار آلمانی عظیم ژاپن شد. ریچارد خودش را به عنوان یکی از طرفداران حزب نازی که متحد ژاپنی‌ها بود معرفی کرد. در فاصله سال‌های 1933 تا 1934 او شبکه کاملی از جاسوسان را برای روس‌ها در ژاپن تشکیل داد. اوزاکی کسی بود که با پوشش کامل
و به عنوان یک ژاپنی اسناد سری را برای سرچ کپی و خارج میکرد. ریچارد در سال 1941 تاریخ شروع جنگ را به روس‌ها اطلاع داده بود. با شروع جنگ ادامه کار و فعالیت برای او بسیار خطرناک شده بود. با این حال او به فعالیت‌هایش ادامه داد. اما پلیس ضد جاسوسی ژاپن که از وجود یک شبکه جاسوسی در این کشور با خبر شده بود، شروع به جستجو کرد. آنها با کنترل پیغام‌های رادیویی که توسط شوروی استفاده می‌شد، تعداد زیادی از پیغام‌های او را ردگیری و رمزگشایی کردند. همکار او اوزاکی در 14 اکتبر سال 1941 و خود سورج 4 روز بعد به اتهام جاسوسی دستگیر و محاکمه شدند. ریچارد سورج به زندان سوگون فرستاده شد. روز 7 نوامبر 1944 آخرین روز زندگی او بود، روزی که به اتهام جاسوسی به دار آویخته شد. اتحاد جماهیر شوروی تا سال 1964 تأیید نکرد که سورج برای آنها کار میکرد، اما در آن سال با چاپ تمبر یادبود سورج از خدمات او قدردانی کرد. با تشکر شما که تا این لحظه ما را همراهی کردید.